جوړې بدې شاړې کړم ښایسته بادې سوچند کړم. فاز دوم و سوم فابریکه ذوب آهن ملت استیل افتتاح گردید. فاز دوم سیخ گل و فاز سوم تولید آهنگادر فابریکه ذوب آهن ملت استیل امروز 5 ماه حمل سال 1403 خورشیدی طی مراسم خاص از سوی محترم ملا عبدالغنی برادر آخوند معاون اقتصادی ریاست الوزراء افتتاح گردیدند. معاون اقتصادی ریاست الوزراء افتتاح این فازها و آغاز فعالیت آن را در پیشرفت و ترقی سکتور صنعت مهم خوانده افزود که با پیشرفت سکتور صنعت توسعه اقتصادی در کشور به میان خواهد آمد. محترم ملا صاحب به مسئولین فابریکه های ذوب آهن اطمینان داد که امارت اسلامی برای تامین برق دائمی فابریکه های صنعتی تلاش می کند و به همین منظور امروز علاوه بر پروژه های دیگر جهت افزایش سطح تولید برق داخلی قرارداد تولید حدود 23 مگاوات برق را در ولسوالی سروبی کابل با سکتور خصوصی به امضا رسید. معاون اقتصادی ریاست الوزراء به مسئولین فابریکه های ذوب آهن خاطر نشان ساخت که جهت تامین مواد خام در داخل کشور امارت اسلامی قرارداد 4 بلاک معدن آهن هرات را از طریق داوطلبی به شرکت های داخلی و خارجی امضا نموده تا در آینده فابریکه های ذوب آهن با کمبود مواد خام روبرو نشوند. محترم ملا صاحب در مورد حمایت از سکتور صنعت گفت که امارت اسلامی تعرفه را بالای آن دست تولیدات بلند نموده که در داخل کشور تولید و نیازهای هموطنان را تامین می کنند. وی از تمام ادارات دولتی و شهروندان خواست که جهت تامین نیاز خود از تولیدات داخلی استفاده کنند حتی اگر کیفیت آن از 10 تا 15% کمتر از تولیدات خارجی باشد. معاون اقتصادی ریاست الوزراء در پایان سخنان خود از همه صنعتکاران و سرمایه گذاران خواست تا در سکتورهای مهمی که امروز ما شاهد افتتاح آن هستیم سرمایه گذاری کنند و از این طریق مسئولیت خود را در پیشرفت و خودکفایی کشور ایفا نمایند. در فازهای دوم و سوم فابریکه ذوب آهن ملت استیل که روزانه ظرفیت تولید صدها تن سیخ گل و آهنگادر را دارند و برای 2000 از هموطنان ما فرصتهای کاری نیز مهیا می سازد. مینا بپزړ کی د نفرت پر غولي و کرم مینا بدګران ملت زړه کی را سرګند کړم هر وشت خاور بدی بیا ټکل خوند کړم جوړې بدی شاړې کړم ښایسته بادې سوچند کړم.